قرن 17 در اروپا یک جنگی شد که هم طولانی بود، 30 سال طول کشید، هم خیلی ویرانگر بود. جنگ همیشه خشنه، همیشه آدم کشته میشه، اما این جنگ‌های 30 ساله یه خشونت تازه‌ای رو نشون اروپایی داد. مخصوصاً که این بار مثل جنگ‌های صلیبی یا مثل جنگاشون با امپراتوری عثمانی نبود که مسیحی‌ها با مسلمان‌ها بجنگن. مسیحی‌ها افتادن به جون هم و داشتن ملت‌های همدیگر رو حذف می‌کردن. به نظر میرسه از الان که به گذشته نگاه می‌کنیم، به نظر میرسه که انگار خیلی‌ها به فکر افتادن. از متفکرین، سیاستمدارا 20 و چند سال که از شروع جنگ‌ها میگذشت خسته شده بودن، همه میگفتن اینطوری که نمیشه که. حتما تو ذهنشون یعنی احتمالاً همچین چیزایی بود که ما همش نگرانیم که حمله نکنه. از دل این خستگی و کلافگی و آسیب‌های پرشمار و دامنه‌دار جنگ‌های 30 ساله اروپا مفهوم جدیدی متولد شد. دنیا برای اولین بار یک نظم بین‌المللی پیدا کرد. آخر این جنگ‌ها نشستن گفتن آقا اینطوری نمیشه. خیلی واقعی گرایانه یک سیستمی بیایم بذاریم، یه نظمی در اروپا بذاریم که نه فقط این جنگ‌های 30 ساله رو، اصلا تکلیف کلی دیگه از مسائلمون رو هم حل کنه. کی؟ در قرن 17 1648. این که میگیم البته نگاه الان به گذشته است دیگه، واقعا اینطوری اتفاق نیفتاد که پس یک توافقی بذاریم که مسائل اون حل کنه. ولی به قول کیسینجر از تناقض‌های تاریخ اینه که این کلافگی و خستگی تهش رسید به یک مفهوم تازه‌ای برای نظم جهانی. اول ولی بریم ببینیم جنگ‌های 30 ساله بین کیا بود تا بعد برسیم به اینکه این پیمان وستفالیا این بین چه کشورهایی بود و اهمیتش چیه، اون موقع چرا مهم بود، الان چرا بعد از این همه سال مهمه و چرا لازمه که ما یه مقدار درباره‌اش بدونیم. پیمان وستفالیا بین طرف‌های جنگ‌های 30 ساله بود. جنگ‌های 30 ساله هم می‌خوره جنگ پیچیده‌ای. امپراتوری مقدس روم از یه سمت و اتحاد فرانسه و سوئد از یک سمت دیگه دارن با هم می‌جنگن. نکته مهم اینه ولی که بعد از این همه جنگ اینا رسیدن به یه نقطه‌ای که توازن قوا نشون میداد که خود دیگه همدیگه رو بین نمیتونن ببرن و اینطوری هم تا ابد نمیخوان با هم بجنگن. نمیشه که تا ابد جنگید که. هر کسی بیاد با نگاه به منافع خودش بشینیم مذاکره کنیم برسیم به یک توافقی. تکرار کنم اینا خوانش‌های 30 سال بعد ماستا، ولی ما داریم روایت رو اینطوری میبینیم. ولی حالا دعوا اصلا سر چی بود؟ در نیمه اول قرن 17 در اروپا دو تا بلوک اصلی قدرت داریم. یکی فرانسه است، یکی خاندان هابسبورگ. خاندان هابسبورگ همزمان هم حاکم اسپانیا هستن، این هم امپراتوری اسپانیا رو دارن، هم در اتریش هستن. اسپانیا هم که میگیم فقط اسپانیای امروز نیست دیگه، اسپانیای اون روز پرتغال هم توشه، هلند هم توشه، یه بخشایی از ایتالیا هم توشه، یه بخشایی از فرانسه امروز هم حتی توشه. آمریکا هم کلی مستعمره داره پیشروی کرده، شرق آسیا هم همینطور. یعنی قدرتمندترین کشور اروپا است، واقعا خیلی قدرتمنده. که قرن 17 بعد این یه خاندانه که در دو تا کشور حکومت میکنن، یعنی این دوتا به هم مرتبط هستن، مربوطن، خانواده های یک خانواده هابسبورگ، ولی در واقع دو تا امپراتوری جدا هستن. بعد گازنبوری اینا دو طرف فرانسه رو بغلش کردن، یعنی فرانسه قدرتمنده ولی گیر کرده بین دو تا امپراتوری هابسبورگ. بر همینم مدت هاست داره از این پروتستان هایی که با خانواده هابسبورگ مشکل دارن میخوان شورش کنن علیهشون حمایت میکنه. مثل کیا؟ مثل هلندیایی که با هابسبورگ اسپانیا دعوا دارن، یا حتی مثل فکر میکنم بوهمیان ها، چکیای امروز که با هابسبورگ اتریش دعوا دارن. جنگ مذهبی هم هست دیگه، چون اون دورانی که لوتر آمده یه انتقادایی کرده به کلیسای کاتولیک، پیروانی پیدا کرده، بعضی از مسیحی‌ها لوتری شدن و این خودش شده منبع اختلافات و مشکلاتی، از جمله توی امپراتوری مقدس روم. امپراتوری مقدس روم برای ما که با تاریخ اروپا خیلی آشنا نیستیم خیلی پیچیده است فهمیدنش، هم نظامش، هم شکل ادارهش، هم نقشش حتی. ولی لازمه یه مقداری بخوایم تاریخ اروپا رو بفهمیم، لازمه که خیلی ساده حداقل امپراتوری مقدس روم بدونیم چیه. خیلی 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 بخوایم ساده کنیم، امپراتوری مقدس روم همین جایی که آلمان امروز نشسته، یه مقدار از ایتالیا هم مثلا حالا توشه، ولی قدرتش قدرت مرکزی نیست، یه قدرت متمرکز که رو همه اینا حکومت کنه به راحتی نداری. ایالت‌ها یا حتی شهرها میشه گفت اینا هر کدوم قدرت برای خودشونه، بر همینم نقشش یه چیزی میشه تو پر دولت‌های محلی خیلی کوچیک، ولی به کل اینا میگیم امپراتوری مقدس روم. تقریبا همین جایی که نقشه آلمان هست، حالا یه خورده بزرگتر و در طول تاریخ هم یه خورده بزرگ کوچیک، بالا پایین، این ور اون ور، ولی خیلی ساده امپراتوری مقدس روم همون جاییه که امروز آلمان هست، همونجا.
این جنگ‌های 30 ساله همینطور که جنگ سیاسیه، جنگ مذهبی هم هست، مخصوصا تو خود امپراتوری مقدس روم. چون بقیه اروپا تا اون موقع تقریبا به یه سیستمی رسیدن که مثلا ما یه کلیسای اصلی داریم، حالا میتونه کاتولیک باشه، میتونه پروتستان باشه و بقیه اقلیت‌ها هم حالا یه طوری مدیریت میکنیم. امپراتوری مقدس روم ولی یه خورده سفته. امپراتوری مقدس روم توشه، وارث امپراتوری رومه، خودش اونطوری میبینه، مرکز کلیسای کاتولیکه. منتها از اون طرف همون جایی هم هست که 100 سال پیش لوتر اومده اعتراض کرده و شاخه پروتستان رو همینجا جدا کرده از کاتولیک. الان همه کشورها کم و بیش به یه سیستمی رسیدن، بعضی از امپراتوری‌ها پروتستان شدن در اروپا، بعضیا کاتولیک شدن. اون وقت ولی این کشوره، این امپراتوری مقدس، این امپراتوری همینطوری مونده، دعوا توش مونده. خاندان هابسبورگ گفتیم تو اسپانیا هست، در اتریش هم هست. بخش اتریشش مثلا چک امروز رو داره به اسم بوهمیا، اینا پروتستان شدن. امپراتوری مقدس روم کاتولیک، اینا این بخششن پروتستان شدن، شورش کردن علیه هابسبورگ و کم کم بقیه هم حالا به شکلی و به انگیزه‌ای وارد این جنگ شدن و شد اون جنگ بزرگی که به اسم جنگ‌های 30 ساله میشناسیم. جزئیات رو از روش بپریم. تصویر کلی اینه که دو تا ائتلاف بزرگ دارن با هم میجنگن. یه سرش فرانسه است و متحدانش که میشن سوئد و اتحادیه کشورهای پایین دست که بعداً میشه هلند. اون موقع دارن واسه استقلال از اسپانیا میجنگن. اینا متحد فرانسه هستن. در طرف دیگه خاندان هابسبورگ هستن در اسپانیا و در اتریش و خود امپراتوری مقدس روم. واقعا امپراتوری مقدس روم رو نقشه نمیشه درست نشون داد. معمولا هم امپراتوری میگن بهش، دیگه نمیگن مقدس روم توی این بحثا. واقعا امپراتوری رو کامل نمیشه رو نقشه نشون داد. شمای کلی رو ولی گفتم میشه فهمید، تقریبا یه همچین جایی. از یه جاهایی هم این جنگ‌های پراکنده که این با اون میجنگه، این با این میجنگه، اینا هر کدومشون شروع میکنن یه مذاکرات صلحی رو ادامه دادن. در نهایت مذاکرات صلح یکی میشه و در منطقه وستفالیای امروز، وستفالیا، در 2 تا شهر مختلف شروع میکنن مذاکراتی برای پایان دادن به این جنگ ها. اومدنشون هم پای مذاکرات اینطوری بود که سوئد که خیلی قوی بود اومد امپراتوری مقدس روم رو شروع کرد از بالا اشغال کردن، سوئد پروتستان، امپراتوری کاتولیک رو، و دیگه بعد از این شاید بشه گفت تلاش و فراخوان برای مذاکره بیشتر هم شد و مذاکرات پیچیده‌ای هم هست. اصلا مدت‌ها شروع نمی‌شد انقدر که پیش شرط‌ها سخت. چرا 2 تا مذاکره؟ چرا 2 تا شهر؟ چطوری برسیم که یکی منتظر اون یکی نشه؟ چطوری بریم تو اتاق که یکی منتظر اون یکی نشه؟ فرانسه از این طرف میگفت این امپراتوری مقدس روم که قدرت سیاسی نیست که بگی مثلا یه نفر هست از طرف همه میتونه صحبت کنه. اینا همشون باید بیان سر میز. یعنی یهو 16 تا صندلی مثلا به میز مذاکرات اضافه میشد. مذاکرات صلحش بیشتر از کل جنگ جهانی اول یا جنگ جهانی دوم طول کشید. مذاکرات صلحش فقط. ولی نهایتاً بعد از سالها اینا مذاکره کردن، 5 سال، بیش از 5 سال هم مذاکره کردن و به توافقاتی رسیدن که هرچند همه درگیری‌ها رو تموم نکرد. بعضیا جدا مذاکره کردن، بعدن بعضیا 10 سال 20 سال دیگه جنگیدن، ولی این پیمان وستفالیا شد یک پیمان خیلی خیلی مهمی که ما امروز هم اسمشو زیاد میشنویم. من یه مدتی اصلا گوگل الرت گذاشته بودم هر کسی اسم وستفالیا رو میگه ببینم، یه مدت کوتاهی. بعد دیدم واقعا اسمش زیاد میاد، تو اخبار میاد، تو حرفای سیاستمدارا میاد، تو تحلیلا میاد. نقطه مهمیه در تاریخ اروپا و در تاریخ دنیا، نه فقط به خاطر توافقات مرزی. توافقات مرزیش هم مهمه، مثلا سوئد کل لهستان رو گرفت، یا فرانسه بعد از وستفالیا و البته بعد از جنگ‌های بعدی نهایتاً اسپانیا رو شکست داد و شد قدرت اول اروپا و بعداً بقیه رو به فکر انداخت که برای موازنه قدرت با فرانسه برن ائتلاف‌های جدید درست کنن. یا از اون طرف زمینایی که امپراتوری مقدس روم به فرانسه داد، این بعداً زمینه‌ساز جنگ‌های دیگه شد در قرن‌های بعدی. یا اصلا خارج از این دعواهای ارضی و مرزی، وستفالیا رو پروتستانا جشن گرفتن چون گفتن که این پیمانی بود که برای ما آزادی مذهبی آورد. یا همین توافق جمعی که جرمن‌ها، آلمان‌ها قدرت مرکزی نداشته باشند، چون مدت‌های زیادی ما مردمان جرمن داشتیم بدون کشور جرمنی. بسیار از اینا توی امپراتوری مقدس روم بودن. توافق این که اینا تیکه تیکه بمونن، حالا داستان آلمان رو میگیم یه جای دیگه، ولی این توافق که اینا تیکه تیکه بمونن، یعنی جمع نشن، متمرکز نشن، این از نتایج وستفالیا بود. گفتن اینا وقتی جدا هستن اگه حمله بشه بهشون میتونن متحد بشن، دفاع کنن، ولی اگه با هم باشن اینا میتونن ابتکار عمل بگیرن دستشون، با هم حمله کنن یه جایی، دخالت کنن در جای دیگه و این ثبات رو در اروپا به هم میزنه. و همین غیر متمرکز بودن هم بود که بعداً 200 سال بعد آلمانی‌ها رو به این نتیجه رسوند که
به ضررشون بوده وستفالیا و شروع کردن نظم وستفالیای اروپا رو به هم زدن که نهایتا رسید به جنگ‌های جهانی در قرن 20. این اصل آلمان ضعیف، آلمان غیر متمرکز و ضعیف تا مدت‌ها باور این بود که ثبات قاره در اینه. آلمان هم که میگیم هی یادمون باشه کشور آلمان نداریم ولی مردمان جرمن، مردمان آلمانی داریم. اون موقع آلمانی هم درست نیست، جرمن در آلمانی برای اون موقع درست نیست. خیلی جزئیات داره، همش مجبوریم اینطوری بگیم. ولی حالا یه ویدیوی تاریخ آلمان که درست کنیم یه خورده تکلیف اینا روشن میشه. اثرات وستفالیا ولی وقتی میگیم بیشتر بود داریم درباره چی حرف میزنیم؟ یه کانال یوتیوب هست، چند تا ویدیو هم بیشتر نداره. اسم کانالش هست Everything Peace of Westphalia. من خیلی چیزایی رو که درباره این موضوع یاد گرفتم همونجا دیدم و خوندم. میگه تو این کانال که از همون موقعی که پیمان وستفالیا بسته شد بهش میگفتن این پیمان مهمیه، یعنی معاصرینش هم میدونستن که این خیلی پیمان مهمیه، ولی میگفت دلیلی که برای اهمیتش فکر میکردن عوض شده. میگفت اون اول فکر میکردن به خاطر آزادی مذهبی که داده و تکلیف درگیری‌های مذهبی رو مثلا توی امپراتوری مقدس رو مشخص کرده، به این خاطره که مهمه، پیروزی پروتستان هاست یا پیروزی رواداری مذهبیه. منتها خب مذهب الان دیگه قرن هاست در اروپا موضوع مهمی نیست، در سیاست اروپا موضوع مهمی نیست، رواداری مذهبی جاش سفت و محکم شده. ولی وستفالیا رو همچنان میگن مهمه، برای امروز هم مهمه. بعدن میگفتن که موازنه قدرت باعث شد که اروپایی‌ها و مثلا فرانسوی‌ها خیلی از وستفالیا استفاده کردن. ممنون بودن از وستفالیا که آلمان رو ضعیف نگه داشته و موازنه قدرت رو اینطوری درست کرده. بعدن که در قرن 19 هم ملیگرایی رشد کرد، نشنالیست شدن کشورها، بیشتر آلمان‌ها احساس کردن که ما غیر متمرکز بودیم، وستفالیا ما رو عقب نگه داشت، نتونستیم بریم در سطح جهان مستعمره بگیریم، قدرتی بشیم واسه خودمون، به خاطر اینکه همش سرمون به خودمون گرم بود، درگیریای بین همدیگه داشتیم، در حالی که فرانسه متمرکز بود. ببین چیکار کرد. یه مدتی هم پس به این خاطر وستفالیا اهمیت داشت، یه مدت به خاطر مذهب، یه مدت به خاطر بالانس قدرت. امروز ولی اون چیزی که وستفالیا رو مهم میکنه این مفهوم استقلال کشور هاست. ساورنتیه. استقلال نمیشه ساورنتی دیگه، چی؟ حکومت ملی، حاکمیت ملی. اینکه کشورها تو کار هم نباید دخالت کنن. هم از نظر اخلاقی این کار نادرسته، همین که بی‌ثباتی میتونه درست کنه. چون یه عده میگن وستفالیا اون نقطه‌ای بود که اصلا ساورنتی به دنیا معرفی شد. این البته نگاهیه که قرن 20 شکل گرفته بیشتر، ولی میگن این که اینجا مرز این کشوره، این ور مرز کشور شماست، من این طرف مرز نمیام، کاری به کشور تو ندارم و این اصلا ربطی به دین و مذهب ما نداره. میگن این نقطه شروعش پیمان وستفالیا بود و این اصلا بعدن شد اصل و اساس سازمان‌های بین‌المللی هم. هرچند ما اینو میدونیم که در سالهای بعد، در قرن 20، در قرن 21 چقدر نقض شد این مفهوم حاکمیت ملی و ساورنتی و از یوگسلاوی و بالکان تا عراق و لیبی و سوریه و این منطقه های پرواز ممنوع، اینا خیلیش نقض واضح حاکمیت ملی کشوراست، ولی خیلی وقتا توجیه اخلاقی داره. خیلی وقتا افکار عمومی هم حمایت میکنن ازش، حتی طرفدارای ساورنتی هم ازش حمایت میکنن. سازمان ملل یا یک سازمان بین‌المللی یا سری کشورها میگن ما میریم که مردم کشته نشن، مثلا مردمی رو از شر حاکمشون در امان بداریم. سر عراق خیلی این موضوعات جدی شد، یا دلایل بشردوستانه یا انگیزه های دیگه. البته بر همینم همچنان خیلی درباره وستفالیا کتاب منتشر میشه بعد از 380 سال و همینم بود که باعث شد من فکر کنم لازمه یه خلاصه‌ای دربارش بدونم، هم به خاطر اینکه هم گوشم تیز باشه، اسمشو بشنوم توی اخبار، تحلیل، اینا بدونم درباره چی دارن حرف میزنن، و همین که ما این کنجکاوی رو داریم که آقا ایده این که اینجا مرز من اونور مرز نمیام، این میشه کشور تو، اینور به من مربوطه اونور به تو مربوطه، این از کجا اومده؟ ما الان میدونیم که این برمیگرده به پیمان وستفالیا در نیمه قرن 17 و بعد از جنگ‌های 30 ساله‌ای که اروپایی‌ها افتادن به جون همدیگه، بعدش گفتن که نباید بشینیم تکلیف رو مشخص کنیم و هرچند تکلیف برای همیشه مشخص نشد، بعدش جنگ‌های گسترده دیگری هم آمد، ولی یه چیزایی رو اونجا سفت کردن که مفاهیمی شد که بعد از 380 سال همچنان مفاهیمیه که دنیا بر اساسشون تا حد زیادی کار میکنه. مفهوم ساورنتی، مفهوم مرز بین کشورها، مفهوم اصلا نیشن، خیلی وقتا میگن مفهوم ملت و ملت سازی و اینها، بر اثر پیمان وستفالیا. امیدوارم چیز خیلی غلطی تو این ویدیو نگفته باشم، نتیجه کنجکاوی شخصی من بود و یه مقداری خوندن. اگرم یک جایش اشتباه بود شما میدونید، لطفاً در کامنت ها بگید که ما هم
یاد بگیریم. دم شما گرم.